Hallo. Ich habe ein Paket für Sie. Jo, danke. Bitte, schönes Wochenende noch. Danke, Dito. You just walk right out the door. Don't wanna do this anymore. Now I'm lost without you. امسال برای اولین بار اپل در مراسم های اسپی 4 گوشی از سری خانواده های آیفون رو معرفی کرد. آیفون 12 مینی، آیفون 12، آیفون 12 پرو و آیفون 12 پرو مکس که این هفته آیفون 12 و 12 پرو و اواسط نوامبر آیفون 12 مینی و 12 پرو مکس عرضه میشن که امروز شما رو به اولین آنباکسینگ و ریویو آیفون 12 پرو دعوت میکنم. خب اولین چیزی که توجه من رو جلب کرد بسته‌بندی کوچکتر و جمع جورتر آیفون هستش. شاید خودتون تا الان دلیلش رو فهمیده باشید. بله، باید بگم که توی این سری جدید دیگه خبری از شارژر هدفون وجود نداره. خیلی‌هاتون هم ممکنه اینو بدونید که قبلا از این اتفاق افتاده و نمونه بارزش حذف جک 3.5 میلیمتری از آیفون 7 بودش. واو. خب همونطور که میبینید اپل داخل جعبه‌هاش دیگه آداپتور و هدفون نمیذاره و تنها چیزی که دیده میشه کابل USB-C لایتنینگ پورت هستش و یه سری کاغذ و استیکر اپل که امسال فقط یکی ازش وجود داره. خب این از آنباکسینگ گوشه آیفون 12 پرو. باید بهتون بگم که تا به این لحظه این گوشی تونسته از نظر ظاهری توجه من رو به خودش خیلی جذب بکنه. بریم ببینیم که آیا عملکردش هم مثل ظاهرش هست یا نه. بریم تست بکنیم. آیفون مثل همیشه قدرتمند وارد بازار شده و تا این لحظه تونسته خیلی از خواسته های کاربران رو برآورده کنه. کار کردن با آیفون جدید باعث میشه یه حس فوق‌العاده و خوب رو تجربه کنید. مهمترین ویژگی یا بهتر بگم خواستنی چیزی که توجه من رو به سمت این گوشی جلب کرد رنگ اون یعنی پاسیفیک بلو هستش که رنگ مورد علاقه امسال منه. اپل در کنار این رنگ گوشی‌هاشو با 3 رنگ دیگه هم عرضه کرده که همه باهاش آشنا هستن. رنگ سیلور و اسپیس گری و رنگ گلد که ریدیزاین شده یه روز گلد هستش. صفحه نمایش جدید نازک‌تر بوده که باعث میشه آیفون 12 پرو خیلی مدرن‌تر و زیباتر دیده بشه. این صفحه نمایش سوپر رتینا XDR نام داره که 6.1 اینچی بوده. شیشه پشت آیفون 2 برابر مقاومت‌تر و صفحه نمایش جلو به دلیل استفاده از تکنولوژی سپر سرامیکی در برابر سقوط تا 4 برابر مقاومت‌تر و سبک‌تر از آیفون 11 هستش. در این سری جدید گوشی‌های آیفون تاپ ناچ کمی کوچکتر شده و فیس آیدی عملکرد بهتری پیدا کرده. ولی از اونجایی که سال 2020 سال ماسک زدن هستش این موضوع کار رو برای اپل سخت‌تر کرده و نداشتن قابلیت اثرانگیز روی گوشی‌های آیفون خیلی احساس میشه. چیزی که خیلی خوبه این که آیفون بالاخره از پنل OLED برای نمایش بهترین دقت رنگ و کنتراست رنگ‌ها استفاده میکنه و همچنین با روشنایی 800 نیت شفافیت بالاتری داره که با این قابلیت‌ها میشه گفت یک لول دیگه از اسمارت فون‌ها رو تو دستتون گرفتید. داشتن فناوری 5G که هنوز در کشورهای بزرگ و پیشرفته مثل آلمان یا امریکا و تمام نقاط قابل استفاده نیست و اگر مثل من جایی به یک از این فناوری پشتیبانی میکنه در بهترین حالت 900 مگابایت در ثانیه سرعت دانلود و 30 مگابایت در ثانیه سرعت بارگذاری اینترنتتون میتونه باشه و اما از نظر پردازشگر آیفون 12 پرو فرق چندانی با آیفون 11 پرو نداشته.
تفاوت بارز اون استفاده از پردازشگر A14 بیونیک هستش که داره 2 هسته 6 و 4 بوده و اپل اون رو سریع‌ترین پردازشگر در تمام اسمارت فون ها نام برده که نسبت به سری قبل 15 تا 25% سریع‌تر عمل می‌کنه. دوربین آیفون 12 پرو نسبت آیفون 12 یه دوربین اضافه با 2 برابر زوم بیشتر و همچنین در قسمت پشتی یک سنسور لیدار داره که مهمترین کاربرد اون در زمینه اپلیکیشن یا بازی‌های واقعیت افزوده و مجازی هست که به طور دقیق‌تری مشخص می‌کنه اشیاء چقدر از شما دور هستن. علاوه بر این، قابلیت نایت مود برای تمام سری گوشی‌های آیفون 12 روی دوربین سلفی هم پشتیبانی میشه. وجود سنسور لیدار و پردازشگر A14 بیونیک باعث شده که شما بتونید عکس‌های به مراتب با کیفیت‌تر و زیباتر بگیرید که در اون عکس‌ها روشن‌تر یا تاریک‌تر از حالت واقعی نباشند. هنگام عکس برداری متوجه شدم که عکس‌های اولترا واید به گونه‌ای بهتر شدن که حس می‌کنید سنسور جدیدی براشون گذاشته شده، در صورتی که همه اینا به دلیل سنسور لیدار و پردازشگر قوی جدید اپل هستش. طول عمر باتری آیفون 12 پرو با 2815 میلی آمپر نسبت به آیفون 11 کمتر شده که به دلیل استفاده از اینترنت پرسرعت 5G و مصرف زیاد باتری این عدد حدود 20% بازم کاهش پیدا میکنه که با توجه به پیشرفت اپل انتظارات بیشتری ازش وجود داشت. ولی با این وجود به طور میانگین با کار کردن 5 ساعت در روز و صفحه OLED و فعال کردن استفاده اتوماتیک از اینترنت 5G آیفون من فقط 45% شارژ خودم رو از دست دادم. همونطور که دیدید داخل جعبه آیفون آداپتور وجود نداره و اگر از محصولات اپل استفاده میکنید لازم به تهیه مجدد اون نیستین. در غیر این صورت یا باید حدود 25 یورو پول بدید که فقط آداپتور اپل رو بگیرید یا 45 یورو هزینه کنید شارژر جدید اپل یعنی مکسیف رو بگیرید. و در آخر اگر دنبال وسیله‌ای هستین که با سرعت زیاد و کیفیت بالا بتونه لحظه‌های زیبای زندگیتون رو ثبت بکنه، حتما بهتون آیفون 12 پرو معرفی میکنم. چرا که تا الان تونسته اصالت و کیفیت خودش رو تو بازار حفظ بکنه و در قبال اون در مقابل آیفون 12 حرفی واسه گفتن نداشته باشم. خیلی ممنون تا اینجای ویدیو همراه من بودین. لطفا اگر وسیله مد نظرتون که دوست دارید من عملکردش رو بررسی کنم تو کامنت ها واسم بنویسین. مثل همیشه لایک و سابسکرایب من فراموش نکنین. تا یه ویدیو دیگه، خدا نگهدار.